سلام علیکم. من حسین سبزیانم. سبزیان. مخمل باف. همیشه میگفتم مثل منشوره که از هر زاویه نگاه میکنی یک واقعیتی رو به تو میگه که حتی خودت پیش بینی نمیکردی. هیچ فیلمی نساخته بودم که به اندازه فیلم کلوزآپ من ازش خاطره داشته باشم و یا حرف داشته باشم. ولی الان فکر میکنم که فیلمی بود که به هر حال تاثیر جدی روی شیوه کار کردن من گذاشت. یعنی این تنها موردی است میتونم بگم که به دلیل اینکه شیوه ای رو به من توصیه کرد تو فیلم سازی که بعدها تحت تاثیر اون فکر میکنم که در کارم متاثر بودم از فیلم کلوزآپ. من یادمه که پنجشنبه این مطلب رو که یک آدمی باش مصاحبه کرده بودن که خودش رو جای یک فیلمبردار، یک فیلمساز دیگه جا زده بود رو من توی روزنامه خوندم. یه چیزی، خبر خیلی کوتاهی در حدود یک ستون، یکی دو ستون، و بعد اونقدر تحت تاثیر قرار گرفتم بابت این ماجرا که بیشتر کنجکاو بودم. برای اینکه در پایانش همین مرد گفته بود که الان من شبیه یک گوشت قصابی هم، یعنی منو آویزون کردیم به یه چیزی و هیچ کاری نمیتونم بکنم. بنابراین توی زندان باش مصاحبه کرده بودن، منتظرم ببینم که چی کار میخوایم با من بکنید. من این رو که خوندم تمام شب رو یادمه که به این فکر میکردم که این چه ماجرایی پشتش هست و چه جوری ممکنه، چه چیزی ممکنه باعث بشه که یه آدمی ریسک به این بزرگی بکنه، ریسکی که به هر حال بردش برد نیست ولی باختش باخته. یعنی خب 2 روز یا 3 روز میتونی تو خود تو جای کسی دیگه جا بزنی در حالی که هیچ هدفی هم توش پیدا نبود. به همین دلیل یادم که عصر روز جمعه به تهیه کنندم تماس گرفتم و گفتم من یه ماجرای تو روزنامه خوندم و به شدت ازش متاثرم، میخوام برم یه نگاهی بکنم، کنجکاوم، ببینم که چی کار میتونم بکنم. سرکار ببخشید، من با رئیس پاسکا کار داشتم. حسن جان سلام بشره. میتونم با شما صحبت از بهش صداش میاد. سربان با شما کار دارم. رفتیم به زندان برای دیدن حسین سبزیان و این شروع ساخت این فیلم بود. لغاتی که من تو زندان دارم و تو فیلم موجود هست واقعیه. دوربین رو پشت پنجره های اتاق ستاپ کردیم و من رفتم تو و باش گفتگو کردم. به همین دلیل صدام خیلی خوب نیست برای اینکه همه چیز قابل کنترل نبود. خب من میتونم بعد کاری بکنم. شما درد ما رو میتونید به بیان تصویری بکشید. خب حالا این رو قول نمیدم، اما گفتم که با خودت صحبت کنم دیدم که هیچی نمیدونستم که فیلم چه مسیری رو طی میکنه. فقط قدم به قدم میرفتم. هرگز فکر نمیکردم که این سوژه‌ای باشه که با یک بازیگرای دیگه‌ای تحت عنوان یک فیلم سینمایی قابل ساخت باشه. بیشتر اون چیزی که من رو برمیانگیخت به ادامه این داستان کنجکاوی راجع به شخصیت حسین سبزیان بود و همچنین اون خانواده‌ای که به هر حال به شکلی گول خورده بودن توسط سبزیان. هر دوشون برای من خیلی جالب بودن و چیزی که خیلی مهم بود این که اینا توافق بکنن یه بار دیگه اون داستان رو بازسازی بکنن جلوی دوربین من. ولی این برام جالب بود که چجوری هم آدمی که گول زده و هم آدمی که گول خورده اینا بیان و نقشای منفی خودشون رو یه بار دیگه جلوی دوربین سینما ایفا بکنن. و ببخشید این کتاب رو از کجا خریدین؟ ببخشید آقا این کتاب رو از کجا خریدین؟ کتاب فروشی هست. همون سری که شما میبینیم با کمی جا به جایی بازسازی کردیم همه وقایعی که عیناً اتفاق افتاد. من همیشه دکوپاژام رو بر اساس موقعیت پرسوناژام میکنم. یعنی فکر کنم خب یه راننده‌ای
اینا رو برده تا دم در. بنابراین فکر کردم ما الان اجالتا در حال حاضر این مجوز رو نداریم وارد خونه بشیم، بنابراین بیرون یه خورده وقت تلف کنیم تا ببینیم اون تو چه خبره. حالا چجوری وقت تلف کنیم؟ خب به هر حال یه بخشی از کودکی ما هنوز با ما مونده دیگه و کاری هم که داریم میکنیم، کار فیلمسازی هم به نظرم یه بخشی از اون بازتاب کودکی ماست. من یه کوچه سرازیری دیدم، یه دونه قوطی واقعا اونجا افتاده بود، قوطی خالی یک حشره کش، و فکر کردم چه فرصت خوبی که این بازی رو بکنیم. یه فرصتی بود برای بازی گوشی و فکر کردم یه قوطی رو قل بدیم تو این خیابون سرازیری، چون ممکنه من دیگه هیچ خیابونی به این خوبی و هیچ قوطی به این خالی و هیچ عصر پاییزی به این خوبی نداشته باشم. خیلی تحلیل‌های عجیب غریبی داشت فیلم. بعد از اینکه در اومد همش فکر کردن خب این هم شبیه خود این آدمه، شبیه همین خلبانی است که حالا دیگه خالی شده و با تیپا میزننش و قلش میدن و هیچ ارزشی نداره. خیلی تحلیل‌های عجیب غریبی من شنیدم، ولی واقعش این که هیچ کدومش نبود. اما از اونجایی که شما وقتی یه فیلم میسازین به دلیل شرایطی که خلق کردین، هر حرکتی یه معنایی پیدا میکنه و اینجاست که تماشاگر کمک میکنه به اینکه تو این معنا به تو کمک کنه و به فیلم کمک کنه و به خودش کمک کنه. و تعبیرایی که شده بود خیلی بیراه نبود، یعنی خیلی پرت نبود از اینکه فکر کنن حالا این قوطی یه مفهومی هم داره، ولی اون موقع که این قوطی رو قل دادم فقط بازی کردم. برداشت یک، پلان یک، دادگستری 18/8/68. دادگاه رو عرض کنم که دادگاه هم واقعی بود هم ساختگی. یعنی اون چه که واقعی بود، رئیس دادگاه واقعی بود، فضا واقعی بود، اون بخشی که ساختگی بود حضور ما بود و دوربینمون. بنابراین به نظرم می اومد که با توافقی که اون روز با رئیس دادگاه با اونها جاقا کرده بودیم، این بود که اون دخالت‌های اون در واقع دادگاه خودشو بچرخونه. منم هر جایی یک سوالی به ذهنم رسید که مطرح کنم با حسین سبزیان. ما قراره که فیلم برداری کنیم از این. خواستیم ببینیم که راضی هستی فیلم بگیریم از این دادگاه یا نه؟ بله راضی هستی؟ بله، چون مخاطبم. و در واقع دادگاه رو دوتایی اداره کردیم. یادم یه خبرنگاری هم موقع پرسید چجوری ممکنه که یه نفر بره بشینه بغل رئیس دادگاه و اونم دخالت بکنه در این دادخواهی، و گفتم خب کشور ما کشور غیر ممکن هاست، یعنی یه چیزایی که همه جای دنیا ممکنه به سادگی در کشور ما ممکنه، جایی که و چیزی که اصلا در جای دیگه امکان پذیر نیست در کشور ما امکان پذیره. و ما در واقع طریق دوربین جاهایی میتونیم بریم که فکر کنم هیچ فیلمسازی جای دنیا اینقدر نمیتونه نفوذ پیدا بکنه. سلام علیکم. بفرمایید شما. فیلم در حدی که ممکن بود بازسازی شد. در حدی که ممکن بود من سعی میکردم وفادار باشم به واقعیت‌های صحنه، در حالی که هر کدوم اینها هم اون واقعیت رو یه جور تعریف میکردن. یعنی سبزیان یه جوری تعریف میکرد و خانواده آهنگخواه یه جور دیگه تعریف میکردن و خیلی از مواقع اینا با هم منطبق نبود. ولی اون چیزی که مهم بود این بود که من سعی میکردم یک استراکچری لااقل از این ماجرای روابط اینا به دست بیارم که فکر میکنم موفقیت این فیلم هم به هر حال هنوز مدیون، اگر درسته که نرسید به اونچه که واقعا بین اتفاق افتاده بود، اما بخشی از اون واقعیت هم به نظرم هنوز دیدنیه. واقعیتی که وقتی مطلب رو من خوندم در روزنامه به نظرم میومد این یک کلاهبرداری نمیتونه باشه، برای اینکه اینها در واقع کسی نیستن که کسی بره کلاهشون رو برداره. یک سرهنگ بازنشسته خانواده بسیار خوب فرهنگی بودن، اما کلاهی نداشتن که کسی برداره و اینم به عنوان یک کلاهبردار به قول خودش نه تیپ داشت نه کیف سامسونه داشت. بنابراین پرونده اساساً به یک پرونده کلاهبرداری
شبیه نبود. برای همین من فکر کردم که زمینه خوبیه برای یه فیلم ساختن، برای اینکه ما بتونیم از نظر روانی به این شخصیت ها نزدیک بشیم و بفهمیم که چی در ذهن حسین سبزیان گذاشت که به نظرم خودشم به بهترین شکلی جایی که راجع به خودش حرف میزد، به خصوص در دادگاه، به دلیل اینکه در دادگاه دوربین بود و حاکم شهر بود و یه عده‌ای تماشاگر بود، فکر میکنم اونجا هیچ فرصت بازی کردن پیدا نمیکرد. اونها قبول کنن که من همون شخصیتم چی هستی؟ و همون شخصیت مخمل باب هستم. برام مشکل بود که بتونم نقش کارگردان اونجا برای اونها بازی کنم و با در نظر گرفتن این نکته که اعتماد به نفس به من میداد، مورد احترام قرار میگرفتم، مورد تفقد قرار میگرفتم، به من احترام میگذاشتم و اون جاهایی بود که چیزایی از خودش بروز میداد که گاهی با یه پرک زدن همراه بود، نگرانیایی که داشت، چشاش که دو میزد، اون ضعفی که در اثر کم بوده غذا میگم کاملا باور کردنی بود. درخت رو ببرید، مثلا من گفتن میبرید. من تا حالا خیلی ها حتی جابجا کردن یه شعر رو به کسی میگفتم انجام بده، مردد بود، انجام نمیداد، چون من در اون طبقه که بودم حرفم نمیخرید. اما اینجا دیدم تا در نقش ایشون در اومدم، همه اینها من غیاب به اصطلاح تسلیم صحبت من شده بودم. من بالاترین رنجی که در دوران فیلمسازیم کشیدم از دست حسین سبزیان بود. در دوره 40 روزه که فیلم برداری میکردیم هیچ جوری راه نمیداد، بسیار مشکوک و مظنون بود. این فقط مال خودش نبود، مال شرایطی بود که خودم توش افتاده بودم و تقصیر خودم هم بود. یعنی باور نمیکنید ما یه عکسی داریم روزای اول جلوی زندان و یه عکسی گرفتیم، عکس دست جمعی روز آخر جلوی زندان، و باور نمیکنید که من موهای خودم رو تو این 40 روز فیلم برداری از دست دادم، برای اینکه مطلقاً نه شب و نه روز خوابم نمی برد. وقتی ناگهانی در 48 ساعت شما شروع میکنیم با یه موجوداتی که قبلا نمیشناختیم، با سوژه‌ای که اصلا باشه اطلاعاتتون در حد اقله، خیلی کار سختیه که این کار رو به سرانجام برسونین. در طول روز کار میکردیم، در طول شب مینوشتم و فردا صبح میرفتیم سر کار. خیلی از طرح‌های من غیر قابل استفاده بود، برای اینکه هر دوتاشون، هم سبزیان هم خانواده، میگفتن ما اینو نمیگیم، ما این کار نمیکنیم، این اصلا بر واقعیت ها منطبق نیست و چیزهایی میگفتن که به نظر من حتی اونام بعضیش بر واقعیت ها منطبق نبود. برای اینکه من تصور میکردن این فیلم ادامه دادگاهی است که ما داشتیم و حالا یه جوری واقعا طریق سینما میخواستن که رأی سفید و رأی مثبت بگیرن راجع به نوع کاری که کردن. نه خب این طبیعیه، اگر کسی جای کسی دیگه بخوابه بدخواب میشه. ولی در سلام کجا علیکم. که حال شما؟ شهادت سرای اوست. خیلی ممنون. درویش؟ من که درویش نیستم. چرا؟ ظاهرتون نشون میده که درویش هست. ظاهر میتونه گول زننده باشه. خیلی پیچیده بود کار، یعنی هر دوتاشون میگم در اینکه دوتا کار رو با هم انجام میدادن، هم قوانین و فیلم رو سعی میکردن رعایت بکنن، نور رو توی مثلا رو صندلی درست بشینن، ولی نصف حواسشون به این بود که فیلم میخواد بالاخره گناهکار رو کیو معرفی کنه، یعنی سبزیان رو این طرف میز یا خانواده آهنگخواه رو اون طرف. خب منظورم اینه که دور هم بودیم بهتر بود. حالا من من ندارم. به هر حال آقای مخمل باف، چه درویش باشید چه نباشید، ما امروز غیر از تخم چیزی نداریم. اجازه میفهمید چند تا تخم مرغ نمرو کنیم. یه جایی اینا خیلی درست که روبروی هم بودن، ولی یه جایی عین هم دیگه بودن. هر دوشون با واقعیت زندگی نمی‌کردن و هر دوشون دنبال یه رویا بودن به عنوان یه دستاویز برای اینکه یه دوره رو لااقل بتونن با اون بگذرونن، یعنی که از واقعیت‌های موجود بعد از انقلاب بیرون بتونن یه ذره فاصله بگیرن، کمی تلخی‌هاشو تحمل بکنن. و اولین روز فیلم برداری وارد خونه آهنگخواه می‌خواستیم بشیم، سبزیان شروع کرد به گریه کردن. گفت من نمیتونم تو این خونه بیام، من تو این خونه با یک ویژگی دیگه ای اومدم، با احترام وارد شده بودم، به عنوان یه فیلمساز وارد شده بودم و الان چجوری برگردم توی این
من به اینا دروغ گفتم و حالا شرمندم و نمیتونم باشون همکاری کنم. خیلی سخت بود من اینکه اینو قانع کنم به اینکه ما یه مقداری کار کردیم، نه تو هم دروغ نگفتی، تو یه حقیقتی رو گفتی که از واقعیتم فراتر بوده و اون اینه که تو گفتی من یه فیلمسازم دیگه، بنابراین دروغ هم نگفتی. تو الان گفتی من یه گروه دارم که میام یه روزی اینجا فیلم میگیرم. خب ما گروه تو این دیگه، تو حقیقت رو گفتی فراتر از واقعیت. ما الان گروه توییم و تو الان برو با آقای آهنخواه بگو یادتی که بهت گفتم من یه روزی گروه هم رو میارم و اینجا فیلم هم میگیرم، برای ما گروه توییم، تو هم کارگردانیم، برو تو و با قوت قلب این رو بگو. من خودم قصه که میگفتم باور کرده بودم ولی آقای آهنخواب باور نکرد، برای اینکه آره یه داستان کوچولویی یه آدمی به یه آدم یه دروغی در یه زمانی گفته و اون تبدیل شده به یه فیلم. باز هم من گهگاهی میشنیدم که باز یه جاهایی و خودش کسایی معرفی میکنه فیلمسازی، حالا دیگه نه من اون قبل یکی دیگه، ولی خاطره که من ازش دارم 3-4 سال بعدش یادم فیلم رنگ انار رو نشون میدادن توی فستیوال ایران و من پشت در موندم چون بلیط نداشتم. سبزیان تو بود و سبزیان اومد واسطه شد، در باز کرد و اومد و منو معرفی کرد به ایس سینما و منو برد تو. بنابراین اون خیلی از من مشهورتر شده بود و پارتی من شده بود در اینکه ما بریم فیلمو ببینیم. گاهی هم یه زنگی میزد و گاهی هم میومد به دیدن من و سالها هم گمش کردم تا اینکه بالاخره یادم که رئیس جشنواره پوسان که یه بار توی جشنواره دیدمش به من گفتش که تو میدونی که من از شیفتگان کلوزآپم، هر بار به هر دلیلی فیلم کلوزآپ رو من نشون میدم، بیا یه راه حلی پیدا کنیم من یه بار دیگه این فیلم کلوزآپ رو نشون بدم. گفتم خب پیدا کنیم. راه حل من اینه که فیلمو بذارم این دفعه تو و سبزیانم دعوت کنم دوتایی. گفتم خیلی خب بذار و دعوت کن، ولی من اگر سبزیان دعوت کنی من همراهت نمیام، همراهش نمیام برای اینکه مسئولیت اون خیلی مسئولیت سنگینیه و نمیدونم چجوری برش گردونم به تهران و اگر خودش هم به پای خودش برگشت چجوری میتونه تحمل کنه از اینکه دنیای دیگه ای رو به این شکل تجربه کرده و اینقدر مورد توجه قرار گرفته. گفت پس چرا حل پیشنهاد میکنی؟ گفتم بیا فیلم مستند راجبش بسازیم. و من به سبزیان زنگ زدم و گفتم که حالا یه فیلم دیگه داریم. خب اون یه چیزایی گفت که دیگه زیاد اهمیت نداره ولی باز همون توهم. و 7 صبح قرار گذاشتیم که توی میدون انقلاب بیسته و بچهای فیلمسازی برن سراغش و کار بکنن که بچه‌ها ساعت 11 برگشتن گفتن سبزیان نیومد اصلا. خب منم با حرفایی که قبلا زده بود فکر کردم که برای عقد قرارداد مهمتر و بهتری خودش رو قایم کرده تا اینکه زنگ زدم به پسرش گفت پدرم تو بیمارستان صبح که اومده دچار نفس تنگی شده و تو بیمارستان توی مترو افتاده و الان توی CCU. سبزیان 4 ماه در کما بود همون روز فیلم برداری که قرار بود دوباره فیلم بسازیم و بعد از 4 ماه فوت کرد در 52 سالگی. آره یک چیزایی کرده بود، یه نوع تجربه های شخصی کرده بود که خب خیلی ابتدایی بود، به جایی نرسیده بود ولی اندیشه های خیلی خوبی داشت. به نظرم میومد که یه خورده دیر به فکر خودش افتاد یا دیر کشف شد یا برها در سر بی‌توجهی یه کمی سوخت برای برها بسیار بچه با استعداد و لااقل حساسی. همینجوری بخواه قطع وصل بشی؟ الان اینطوری دیگه. آقای سبزیان هستی؟ خب شما چرا گریه نکن؟ ببینن نکن این کارو. آقای سبزیان هنوز توی زندان بود و مخمل باف هم قرار بود بیاد و این صحنه رو اینا دفعتا همدیگه رو ببینن بدون هیچ توافق قبلی. همونطور که دیدین واکنش سبزیان بسیار عاطفی بود، گریه میکرد و مثل کسی که در واقع مرادش رو در بغل گرفته بود دچار یک وضعیتی بود که قابل درک نبود. ما نگران بودیم که دوربین ما رو ببینه ولی اصلا هیچ چیزی رو نمیدید. کی اومدی بیرون؟
این صحنه غیر قابل تکراره، ولی الان میکروفون در اختیار محسن مخملبافه و این متاسفانه داره شعار میده و داره از احساس صحنه ما خیلی کم میکنه و این که اصلا فرصتی برای گفتن این چیزا نیست. دیده بودی منو قبلا تو فیلم؟ کدوم فیلم؟ عروسی خوبان. حالا مخملبافی بهتره یا حسین سبزیانی؟ مرد حسابی من خودم از شدم به دلیلی که نمیدید سبزیان و ما سبزیان رو میدیدیم و ما میشنیدیم. اون پشت موتور بود و صدای موتور و گوشی های خودشو داشت و صدای خودشو اکو صدای خودشو میشنید و متوجه نبود که یه آدم عاشقی در واقع اونو در آغوش خودش گرفته و فقط داره راجع به روابط عاطفی و عاشقانه خودش حرف میزنه. به همین دلیل تمام راشا که ما دیدیم یک جمله از اون من نمیتونم تو فیلمم نگه دارم. این بود که تا اونجایی که میگه مرد حسابی من خودم از که قرار بود بگه مخملباف بودنم خسته شدم، من نگه داشتم تا سر مخش بقیه‌اش رو پاک کردم و فکر کنم این راه حل تنها راه حل خوبی که بگیم صدا خراب شد. دیدی؟ بله. آقا صدا قطع شد. چه؟ صدا قطع شد. یعنی چی؟ یعنی چه قطع شد؟ یا از فیشه یا از میکروفون گردنی آقای مخملباف. وسایل مستعمل دیگه. سیمش از داخل قطع بس میکنه. سال 52 داره کار میکنه. 3 دومه. درست. ایده داد به من، یعنی ایده های بعد از اون داد. حتی خیلی از جاها فکر کردم که چقدر صدا مزاحم حقیقته و چقدر صدا باعث میشه مثل همین گنجشگاهی که الان نمیذاره ما حرف همدیگه رو بشنویم. ما چقدر میتونیم از طریق حذف صدا میتونیم به تصویر نزدیک بشیم و این امکانی بود که این فیلم به من داد و این صحنه به من داد. برای خیلی ممنون از آقای مخملباف. حذف صدا و بعضی وقتا حذف تصویر چقدر میتونه کمک بکنه که ما یه تجربه‌های تازه‌ای توی سینما بکنیم. گفتم این فیلم خیلی کمک میکرد به فیلمسازی خود من به عنوان یه مدرسه سینمایی. واقعا فیلم کلوزآپ، نه که ما فیلم نامه نداشتیم، فقط میگرفتیم و سکانس‌ها هم چسبوندیم و یه فیلمی بود که نسبت بهش غریبه بودم. یعنی ذهنم قبلا راجع به ساختش فکر نکرده بود، بنابراین اینا کاملا تازه بود، نو بود و نمی‌دونستم جا بذارم. توی مونیخ که فیلم رو نشون دادن یادمه که یهو فهمیدم که پرده 3 با پرده 1 نمیدونم کدوم پرده با کدوم پرده جابجا شده بود. خواستم برم اتاق پروژکسیون، دیدم قطع میشه و دوباره از نو باید نشون بدن. دیگه فراموش کردم، گفتم بذاریم ببینیم. به قول حافظ غنیمت دان امور اتفاقی. نگاه کردم دیدم اصلا بد نشده. دیدم اصلا این پرده ها باید جابجا میشد. سربان با شما کار دارم. دیدم نه اصلا بر خورده تو هم و یک کیفیت بهتری پیدا کرده تو ادیت و بنابراین وقتی رفتم تهران فقط شماره حلقه ها رو عوض کردم و ریلا رو عوض کردم و فیلم بهتری شد. اون که جابجا شده کیفیت بهتری. و من هیچ نمیدونم که اصلا دیگه امروز میتونستم یه همچین فیلمی درست کنم یا نه. فیلم رو تو فستیوال نشون دادن. پسرم رو گذاشتم تو فستیوال برای اینکه خبر بیاره برام که فیلم چطوره، واکنش تماشاگرها چطور بود. خودم در کوچه بغلی پارک کرده بودم، وقتی فیلم تموم شد بیاد سوار شو گزارش رو من بده. وقتی اومد با اخ اومد گفت چرا این فیلمو ساختی؟ فهمیدم که واکنش تماشاگرها خوب نبوده و قبل از اونم یه دختر جوانی رد شد و 2 دفعه به من نگاه کرد و گفت تو کیارستمی هستی؟ گفتم آره. گفت این فیلمتون خیلی بد بود. این 2 کامنتی بود که فوری من بعد از اینکه فیلم تموم شد در فستیوال گرفتم و بعدها فیلم آروم آروم توفیق بیشتری پیدا کرد، به خصوص وقتی که در خارج از ایران مطرح شد. تماشاگرای ایرانی هم با لطف
بیشتری بهش نگاه کردن. اول تصور این بود که من دارم راجع به خودم تبلیغ میکنم، چون خودم تو فیلم به هر حال یه جایی بودم، ناگزیر بودم که تو فصل زندان مقابل سبزیان بشینم و یه جایی هم خیال میکردم که دارم در مورد یه آدم دیگه ای که اون روزها به هر حال یه فیلمساز انقلابی بود دارم اونو لانسه میکنم، دارم معرفی میکنم. انقدر زمینه سوء تفاهم بعد از انقلاب در ایران بود که هیچکی فیلمو نگاه نمیکرد، یا منو نگاه میکردن یا مخمل باف رو نگاه میکردن، یا دلیل این که من چرا به اون رشوه دادم، دنبال روابط غیر از فیلم و سینما میگشته. بیرون بیشتر میشنوم از بعضی از کارگردان‌های خارج از ایران که میگن که لحظاتی رو میتونیم بگیم که ما متأثر بودیم از اون فیلم، حالا یا آگاه یا ناخودآگاه. برای به هر حال روی فیلمسازا کلوزآپ بیشتر از تماشاگرای معمولی تأثیر گذاشته بود و این نه به خاطر اینکه صرفاً یک آدمی میل به فیلمسازی داشت، یعنی به خاطر قرابت و نزدیکی حرفه‌ای نیست، به دلیل یک نوع کاری است که به نظرم با روح انسان میکنه و یه آدمی باستابای درونی و ذهنی خودش رو افشا میکنه مقابل دوربین. یه جوری به نظر من نزدیکترین فیلم منه به کارهای داستایوفسکی، یه جوری راجع به رنج بشری بیش از هر فیلمی توش داره و خیلی هم درونی تر از فیلم های دیگه است. این تأثیری که بوده. تو هر فیلمی که کار میکنم یه جوری کلوزآپ فکر کنم حضور داره، یا لااقل موقع کار کردنم معیارهای بازی کردن، معیارهای فیلمنامه، معیارهای واکنش‌های متضاد درونی آدم‌ها رو توی فیلم‌های دیگه هم فکر می‌کنم از طریق کلوزآپ بیشتر میتونم اندازه‌گیری بکنم و بیشتر میدونم به اینکه تا چقدر موفق تصویری که دارم میگیرم نزدیک به واقعیت‌های موجود.